برنامه یک دنیای بهتر یک سری اقدامات فوری قانونی برای تامین برابری زن و مرد و شرکتشون در حقوق فردی و مدنی، برای شرکت در حیات سیاسی جامعه، برای تامین برابری و حقوق و موقعیت قانونی در خانواده، برای برابری کامل زن و مرد در قلمرو اقتصادی و اشتغال حرفه‌ای، قوانین کار و بیمه‌های اجتماعی در امور مربوط به دستمزد، بیمه‌ها، مرخصی، برای ایجاد مؤسسات و نهادها و فراهم کردن شیرخوارگاه و مهد کودک‌ها و کلوب‌های تربیتی کودکان، برای لغو کلیه مقررات و رسم‌های دست و پاگیر و عقب مانده اخلاقی و فرهنگی و ناموسی و لغو کلیه محدودیت‌هایی که برای زنان گذاشته میشه، کلیه قوانین و مقرراتی که آزادی زنان در انتخاب لباس و پوشش و انتخاب شغل و معاشرت و ایناست و یک سری قوانین و احکام هست در مورد ممنوعیت آپارتاید جنسی در محیط‌های کار، در اجتماعات، در معابر و همینطور در زندگی خصوصی و روابط شخصی و عاطفی، در کتاب‌های درسی و نقد اشکال مختلف ستمکشی زن و همینطور تلاش‌هایی که نهادهای دولتی برای مبارزه با فرهنگ مرسالارانه و ضد زن در جامعه میکنن و تقویت نهادهای غیر دولتی که برای برابری زن و مرد در جامعه تلاش میکنن و این لینز همه اینها در یک دنیای بهتر در برنامه هست که من اینجا به اونها اشاره نمیکنم و سعی کردم فقط به پایه ها و بنیادهای این رفع نابرابری و ستم اشاره بکنم. مسئله تقسیم رفع ستم ملی هم یکی از بخش‌های فوری برنامه یکی از ارکان بخش فوری برنامه یک دنیای بهتر است که میگه ما برای رفع کامل هر نوع ستم ملی و مبارزه و هر نوع تبعیض بر حسب ملیت تلاش میکنیم. ما ناسیونالیسم و ارق ملی و افکار و تمایلاتی عقب مانده و مغایر با اصالت انسان‌ها میدونیم و میخوایم که به عنوان یک اصل عمومی ما خواهان زندگی مردم منتسب به ملیت‌های مختلف و متساوی الحقوق در ایران قائلیم. اما اگر پیشینه ستم ملی و تخاصمات میان مردم منتسب به ملیت‌های مختلف باعث میشه همزیستی اونا دشوار و مشقت‌بار باشه، ما خواهان جدایی حق ملل تحت ستم و تشکیل دولت مستقلشون از طریق مراجعه مستقیم به آراء مردم و رسمیت میشناسیم. و در همین رابطه به مسئله کرد اشاره میکنه و میگه که یه سابقه طولانی داره ستم ملی بر مردم کرد در همه کشورهای منطقه و در ایران هم جنبش‌های خودمختاری طلبانه در کردستان هست. کلاً بوده در رژیم شاه و در رژیم جمهوری اسلامی. برنامه یک دنیای بهتر به عنوان یک اصل حق جدایی از ایران و تشکیل دولت مستقل از طریق یک پروسه انتخابات آزاد برای کردستان به رسمیت میشناسه و هر نوع اقدام قهرآمیز برای جلوگیری از انتخاب آزادانه مردم رو قویاً محکوم میکنه. ما خواهان فوری حل مسئله کرد در ایران هستیم، ولی کلاً این رفراندوم باید با خروج نیروهای نظامی دولت مرکزی و تضمین یک دوره فعالیت آزادانه کلی احزاب سیاسی در کردستان باشه. خود ما در صورتی به این جدایی رأی میدیم که بدونیم این زحمتکشان و کارگران در کردستان از حقوق مدنی پیشروتر و موقعیت اقتصادی و مناسبات اجتماعی برابرتر برخوردار خواهد کرد. ضمن که ما حقشون رو به رسمیت میشناسیم، ولی اینکه خود ما چه رأی میدیم بستگی داره به اینکه این جدایی آیا شرایط بهتری برای طبقه کارگر فراهم خواهد کرد یا نه. و ما فکر میکنیم طرح‌های خودمختاری برای کردستان نه یک گام به پیش بلکه نسخه‌ای برای دائمی کردن هویت‌های ملی و غیر کرد در چارچوب یک کشور میدونیم. در مورد مذهب، ملیت و قومیت همونطور که گفتم ما خواهان آزادی مذهب و بی‌مذهبی و سکولاریسم یعنی جدایی کامل از مذهب از دولت و از آموزش پرورش، ممنوعیت هر نوع تقویت مادی و معنوی مذاهب و فعالیت‌ها و نهادها و فرقه‌های مذهبی هستیم. ممنوعیت مراسم مذهبی خشونت‌آمیز و غیر انسانی هستیم. خواهان ممنوعیت هر نوع مراسم و رفتار مذهبی که با قوانین و مقررات مربوط به بهداشت و سلامت افراد و محیط زیست و حمایت از حیوانات مغایر باشه.
ما خواهان مسئولیت کودکان و افراد زیر 16 سال از هر نوع دستاندازی مادی و معنوی مذاهب و نهادهای مذهبی هستیم. ما خواهان ممنوعیت هر نوع اجبار فیزیکی و روحی برای پذیرش مذاهب هستیم. ما خواهان مصادره و بازپسگیری کلیه اموال و دارایی‌ها اماکنی که نهادهای مذهبی به زور از مردم گرفتن و تصاحب کردن و تبدیل کردن این اموال به اموال عمومی مردم. کلاً حذف هر نوع ارجاع به تعلق ملی فرد از اوراق هویتی، تعلق ملی و مذهبی. ما خواهان ثبت رسمی ادیان و فرقه‌های مذهبی به عنوان بنگاه‌ها و نهادهای خصوصی و هستیم و می‌خوایم اینا کنترل بشن از نظر قانونی بر حساب‌هاشون، دریافتی‌ها و پرداختی‌های فرقه‌های مذهبی و رعایت کردن قانون از طرف اینا. ما خواهان ممنوعیت هر نوع تبلیغ نفرت مذهبی، ملی، قومی، نژادی، جنسی هستیم و ما دولت موظف به مذهب زدایی از جوانب مختلف زندگی اجتماعی از طریق اقدامات آگاهگرانه و رشد سطح سواد و اطلاعات علمی عامه. یعنی مذهب در زندگی اجتماعی مردم میزنه. حالا زندگی فردیشون بالاخره در صورتی که صدمه‌ای به زنان و کودکان و به هر حال به دیگران بزنن، اونجا هم باز قانون پاش میاد جلو، ولی در زندگی اجتماعی هر نوع مذهب زدایی کاملا مشروع در برنامه حزب کمونیست کارگری یک دنیای بهتر. همینطور قوانین پیشروی در زمینه زندگی مشترک، خانواده، ازدواج و طلاق و در زمینه حقوق کودکان در برنامه حزب کمونیست کارگری یک متیست هست. یک نکته مهم که سقط جنین بود در برنامه کمونیسم کارگری که ما مخالف عمل سقط جنین هستیم و برای جامعه‌ای مبارزه میکنیم که هیچ تنگنا و عاملی انسانها رو به انجام یا تایید این عمل سوق نده و در این حال چون شرایط نامناسب اجتماعی به هر حال عده زیادی از زنان رو به انجام سقط جنین ولو به شکل زیرزمینی سوق میده، ما میخوایم که یک سری نکات قانونی در این زمینه رعایت بشه و تبدیل به قانون بشه که ریز این اقدامات در برنامه یک دنیای بهتر هست. مبارزه با اعتیاد و قاچاق مواد مخدر و یک بچه دیگه مبارزه فعال با فحشاست از طریق از میان بردن زمینه‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگیش و مقابله قاطع با شبکه‌های دلال و شبکه‌هایی که دلالی فحشا و واسطگی و باجخوری از طریق فحشا را سازمان میدن. هر نوع سازماندهی فحشا، دلالی و واسطگی و بهره کشی از افرادی که مبادرت به تن فروشی میکنن باید ممنوع بشه. زندگی افرادی که دست به تن فروشی میزنن باید غیر جنایی بشه و حرمت اجتماعی و احترام به اونا باید بازیابی بشه. در نتیجه فروش سکس به عنوان یک شغل فردی باید ممنوع نباشه و قانون باید از این افراد در مقابل اون شبکه‌های فحشا و باندهای گانگستری حمایت بکنه. باید جواز کسب برای این افراد صادر بشه و شخصیت و حیثیتشون از طرف قانون و جامعه تامین بشه و خدمات پزشکی رایگان بهشون داده بشه که از صدماتی که بهشون به اونا در نتیجه این شغل وارد شده در واقع حمایت بشن و به اینا کمک بشه که کنارگیری بکنن از این حرفه و آموزش ها و مهارت های لازمه برای اشتغال تو بخش های دیگه جامعه اینا کسب کنن. از موازین پیشرو دیگه برنامه موازین محاکمات هست، حقوق متهمین و مجرمین هست، مسئله لغو مجازات اعدام که این یکی از بخش‌های خیلی انقلابی برنامه کمونیسم کارگری است نسبت به اونچه که در قبل بوده در شعور عمومی جامعه. ما خواهان لغو فوری مجازات اعدام هستیم و هر نوع اعدام یا هر نوع مجازاتی که تعرض به جسم افراد بکنه، تنبیه بدنی، نقص عضو و تحت هر شرایطی شکنجه ممنوعه و مجازات حبس ابد باید لغو بشه. مسائل دیگه هست در برنامه از جمله حفظ حرمت و شخصیت مردم، رسانه‌های جمعی، دسترسی مردم به نشریات کثیرالانتشار و شبکه‌های رادیو تلویزیونی در
و از اختیار نخبه در آوردن اون و در اختیار مردم قرار دادنش، تغییر الفبای فارسی و در دست آخر قوانین کار و رفاه اجتماعی. مادام که سرمایه بر حیات انسان حاکمیت داره و مادام که فرد مجبوره برای تأمین ماحتاجش نیروی کارش رو بفروشه و نظام مزدگیری و خرید و فروش نیروی کار هست، هیچ قانون کاری هر قدرم مترقی باشه به نفع کارگر، هنوز قانون کار به راستی آزاد و کارگری نیست. قانون کار واقعی کارگران نفی نظام مزدی و ایجاد جامعه‌ای است که در اون هر کس داوطلبانه به اندازه توان و خلاقیتش شرکت میکنه. اما تا مادام که نظام کار مزدی هست، جنبش کمونیستی برای تحمیل چنان شرایطی به قوانین و مناسبات کار تلاش میکنه که آسایش و رفاه ممکنه برای کارگر تضمین بکنه که کارگر بتونه از عواقب مخرب کار مزدی مسئول باشه. قانون کار باید آزادی کامل بی قید و شرط تشکل کارگران و حق اعتصاب و بدون هیچ قید و شرطی از قبیل منافع ملی و میهنی و شرایط اضطراری و شرایط جنگی و غیره، قانون کار باید این اعتصاب به رسمیت بشناسه. باید کارگرها آزادی پیکت داشته باشن، بعد استخدام اعتصاب شکن ممنوع باشه، برقراری فوری حد اکثر 30 ساعت کار در هفته و 25 ساعت کار در کارهای سخت، تعطیلی 2 روز متوالی در هفته، ممنوعیت اضافه کاری، تعطیل اول ماه مه به عنوان روز جهانی کار، 8 مارس به عنوان روز جهانی زن، ممنوعیت کار مزدی، قطع کاری و کار کنتراتی، تعیین حداقل دستمزد توسط نمایندگان کارگران، بالا رفتن اتوماتیک دستمزد به تناسب تورم، مزد برابر برای زنان و مردان در ازای کار برابر، تعیین حداقل افزایش سالانه نرخ دستمزدها، ممنوعیت مرتبط کردن دریافتی کارگران به شرایط و فاکتورهای جز نفس انجام کار، ممنوعیت کار حرفه‌ای برای کودکان و نوجوانان، ممنوعیت اخراج، ممنوعیت سپردن کار سنگین به کارگران باردار یا کارگرانی که به دلیل فیزیکی ممکن است سلامتشون در مخاطره قرار میگیره، بیمه بیکاری مکفی برای همه افراد آماده به کار بالای 16 سال، تقلیل سن بازنشستگی برای زنان و مردان به 55 سال، بیمه کامل کارگران در مقابل صدمات و خسارات ناشی از کار، تضمین ایمنی و بهداشت محیط کار، التزام کارفرما به مشاوره با نمایندگان کارگران، تشکیل هیئت‌های بازرسی کارگران برای نظارت بر اجرای صحیح قانون کار و یک سری قوانین رفاه و بیمه‌های اجتماعی از قبیل بیمه بازنشستگی دولتی، بیمه بیکاری و طب و خدمات بهداشتی و پزشکی رایگان، آموزش عمومی و اجباری رایگان، تأمین و تضمین مسکن مناسب، ایجاد مؤسسات خدماتی نظیر شیرخوارگاه، مهد کودک، غذاخوری‌ها و سلف سرویس‌ها، رخش‌خانه‌های مدرن، ایجاد تسهیلات ورزشی و هنری و فرهنگی رایگان و تسهیلات لازم برای شرکت فعال معلولین و افراد دارای نقص عضو، ایجاد تسهیلات و مؤسسات برای رفع نیازهای سالمندان، ایجاد تسهیلات شهری، برق، آب، تلفن، مراکز آموزشی، پزشکی و فرهنگی در کلیه مناطق روستایی و از میان بردن تفاوت رفاهی شهر و روستا. و بعد مسئله روابط بین المللی هست که لغو دیپلماسی سری، همبستگی مادی و معنوی با جنبش‌های کارگری و سوسیالیستی و جنبش‌های اجتماعی پیشرو، ممنوعیت ورود کشور به پیمان‌های ضد مردمی، سلطه طلبانه و سرکوبگرانه و کلاً تلاش برای نهادها و مراجع بین‌المللی تو کشورهای دیگه که برای اراده آزاد مردم تو جامعه خودشون تلاش میکنن. این رؤوس خیلی خلاصه بخش فوری مطالبات اصلاحی برنامه یک دنیای بهتر، برنامه حزب کمونیست کارگری حکمتی است. ما کل طبقه کارگر و همه زنان و مردانی که خودشونو در آرمان‌ها و اهداف حزب ما شریک میدونن به پیوستن به صفوف خود فرا میخوانیم.